سلام دوستان عزیز، باز یک پروژه نو ما در پروسس ریمونت قرار دارد. حالا پیشکش شما میکنم به شما تماشای خوش، حتما فکر خود را در جای نگار نویسید. خیر دوستان عزیز. من نگویم که مرا از قفس آزاد کنه، آزاد کنه. قفسم برده و باغ و دلم شاد کنه، دلم شاد کنه. قفسم برده و باغ و دلم شاد کنه، دلم شاد کنه. یاد از آن مرغ گرفتار کنه ای سیاد، یاد از آن مرغ گرفتار کنه ای سیاد. فکری و